خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درس خود شروع میکنیم که بخش پروگرامینگ است و معرفی پروگرامینگ، خود پروگرامینگ چی است، ایره ما آغاز میکنیم. خب میم بالای سلاید خود. خب what's programming؟ پروگرامینگ خودش چی هست؟ Steve Semmett میگه at its most basic level، بسیار به الفاظ ساده، programming simply means telling a computer what to do. بسیار ساده میتونیم بگیم که پروگرامینگ اصلا به این معنی که به کامپیوتر بگوین چی را انجام بده براتان، به این معنی است پروگرامینگ. خب ما میایم در اینجا why programming is important، چرا مهم است. میگه by designing programs we learn many skills that are important for all professions. These skills can be summarized as. توسط شما میتونین یعنی پروگرامینگ چرا بر ما مهم است. اینجا بعضی اسکیل هایتان دیولپ میکنه، مثل critical reading تانه، analytical thinking تانه، creative scientists یا program analysis and program solving. یعنی مایند تانه ترین میسازه، دیولپ میسازه که چطور یک موضوع رو زود تحلیل کنین، به کدام شکل، مثال طرز افکارتان، خلاقیتتان برتان چی میکنه، میسازه. پس از این خاطر پروگرامینگ مهم است. لنگویج میم بالای زبان، چون ما از پروگرامینگ لنگویج کف میزنیم. A source or way of communication، پس میفهمیم که یک راه یا منبع ارتباطی است زبان. As we human beings communicate each other in different languages such as English, Dari, Pashto and etc. مثل ما انسان ها که یعنی ارتباط با هم ایجاد می سازیم، یعنی ارتباط می گیریم توسط یک چیز هست نی و هم زبان است که ما توسط از او یعنی information exchange می کنیم. How to communicate with computers، چطور با کامپیوتر چی کنیم، ارتباط برقرار کنیم. For this purpose، برای از هدف programming languages have been invented. ما به خاطر ای که با کامپیوتر چگونه ارتباط برقرار کنیم، پس از زبان چی استفاده میکنیم، پروگرامینگ استفاده میکنیم. پس میایم programming language. خود پروگرامینگ لنگویج چی است؟ A set of symbols، مجموعه سمبول است، کد است و لغات است. استفاده میشه تا یک پروگرام چی کنیم، ایجاد کنیم. پروگرام چی است؟ A precise sequence of steps to solve a particular problem. پس میفهمین که یک سکونس مشخص است. به خاطر چی؟ یعنی مرحله در مرحله یک مشکل مشخص حل کردن، step by step for solving a problem. پس پروگرامینگ و پروگرام. خب پروگرامینگ لنگویج سیام زبان است. شما میتونه از کتاب بهتر بخوانین، ما با دیتیل از این نمیرم. اینجا فقط بحث مهم شه ما میخوایم که بالاش بحث کنم، اما از خاطر یعنی با جزئیات بفهمین باید به کتاب مراجعه کنین. خب ماشین لنگویج است، کوبول است، ویژوال بیسیکس است، سمال تاک است، فورتران است، بیسیک سی ان سی پلاس پلاس، اسمبلی لنگویج که پسان بالش کپ میزنیم، پاسکال، ادا، جاوا است. اینجا پوینت ببینین پروگرامینگ لنگویج اور آرتفیشال لنگویج. یا آرتفیشال است، یعنی آرتفیشال ها میفهمین مصنوعی، یک چیز مصنوعی است. language created tell computer what to do، بیشتر رمی مسئله رو گفتیم. they consist of vocabulary and a set of rule. قسمی که ما در زبانهای خود، دری، پشتو، انگلیسی، اردو، هر رقم زبانی که باشه در اینجا ما چی داریم؟ رولز، قانون و قواعد داریم و گرامر داریم، یعنی گرامر هم ساینتکس میگه، درست است، و وکابلری داریم. همین قسم دایی هم چی داریم؟ همین چیزا را داریم. به خاطر ازی که پروگرامینگ درست بفهمیم، پس باید با گرامرش درست بفهمیم، با قوانینش کدام چیزا را باید مراعات کنیم، وکابلری که استفاده میشه، کودایی که استفاده میشه.
پس ما میتونیم از استفاده کرده یک پروگرام ایجاد کنیم. بعد میایم یا میفهمیم که جنریشن هایش هسته، نسلایش هسته که اول ماشین لنگویج بود، اسمبلی لنگویج شد، باز پروسیجر اورینتد لنگویج شد، آبجکت اورینتد لنگویج شد، فورث جنریشن 4GL لنگویج شد که اول و دوم ببینین اول و دوم در اسمبلی یا لو لیول لنگویج میاد. اسمبلی ماشین لنگویج حاجت به چی نداره، ترنسلیشن نداره، اتومات ترنسلیت است که امتر خودش میفهمه. اسمبلی لنگویج هم می رقم لو لیول لنگویج میگیم. بعد از او کدام لنگویج هایی که در ترد و فورت آمد را های لیول لنگویج میگیم. های لیول لنگویج از خاطر از میگیم که به زبان انگلیسی یعنی هر لغتش مثل لغت انگلیسی وارسته، ساده شده برای ما، میتونیم ساده یاد بگیریم، ساده یوز کنیم، استفادهش کنیم. این ایولوشن پروگرامینگ لنگویج بود. شما با دیتیل باز از کتاب بخوانید بهتر است. خب فرست جنریشن لنگویج که بود ماشین لنگویج بود. ببینید اینجا هم براتون مثالش داده که 01 ماشین لنگویج. ماشین لنگویج یعنی زبان خود ماشین. ماشین یعنی کامپیوتر، کامپیوتر یعنی سیستم. consist of binary numbers. consist ترکیب از چی بود؟ باینری بود. zeros and ones، صفرا و یک، که شما میفهمید که زبان کامپیوتر صفر یک است. بدون صفر یک چیز دیگر نمیفهمه. is the earliest programming language. این اولی چی بود؟ زبان پروگرامینگ بود. is the only language the computer understands. یگانه زبان کامپیوتر خودش میفهمه بدون از اینکه ترجمه شود، translation. خب assembly language در اینجا ببینین resembles machine language یا مانند زبان چی هست میگه خود کامپیوتر است. low level language چی هست؟ زبان low level است. use brief abbreviations. abbreviation مخفف های بسیار مشخص استفاده میکرد، مثل با لود کردن y، با اد کردن x، با استور کردن y باز استفاده کردن. این رقم چی میشد؟ یعنی abbreviation ها استفاده میشن. abbreviations are called mnemonics. پس اینجا abbreviation ها رو ما مخفف ها رو به نام mnemonics یاد میکنیم. A program is written in source code text file and translated into machine language by assembler. در اینجا مکمل پروگرامتان نوشته میشد، سورس کودتان در یک تکست فایل چی میشد؟ ثبت میشد، بعد اون ترجمه میشد توسط چی؟ اسمبلر. های لیول لنگویج یا third generation language که هستن میتونیم بگیم زبان C و C++ که یکی از زبان چی هستن؟ C Sharp و VB Visual Basic، جاوا و غیره و غیره یا های لیول هستن. are easier to read. میتونین با سادگی را چی کنین؟ بخوانین، کودایش را رایت نوشته کنین and maintain. میتونین که پس چی کنین؟ ادیتش کنین. then machine and assemble language نظر به زبان خود کامپیوتر. use English like words to write program. مثل لغت انگلیسی شما کودار نوشته میکنین تا یک پروگرام ایجاد شود. create program at high level of abstraction. خب اونم گپ است. use a compiler or interpreter to translate code. به خاطر که کامپیوتر خودش زبان های لیول نمیفهمه، باید مکمل ترجمه شود. پس به خاطر ترجمه از این کامپایلر یا اینترپریتر چی میشه؟ استفاده میشه تا او چی شود؟ تبدیل شود. for example خب زبان ها C، C++، VB یا Visual Basic، جاوا، C Sharp یا دیگه زبان ها یا کلش چی هست؟ های لیول لنگویج هست. کامپایلر and اینترپریتر. اینی فرق از اینا چی؟ سال فهمیدین کامپایلر چی میکنه؟ ترنسلیت میکنه کود مکمل، چون به انگلیسی نوشته است، یعنی مثل حرف لغت انگلیسی وارد سر کود. ایره چی میکنه؟ کامپایلر یا اینترپریتر چی میکنه؟ تبدیل میکنه، ترنسلیت میکنه به چی؟ ماشین لنگویج. پس کامپایلر یا اینترپریتر فرقش چی است؟ an interpreter translates source code one line at a time and execute the instruction. اینترپریتر که است در یک زمان یا در یک وقت یک خط چی میکنه؟ ترنسلیت میکنه و عمود دستور عمل چی میکنه؟ اجرا میکنه. execute means اجرا کردن. A compiler is a program. یک پروگرام است
that change source code که تبدیل میکنه source code to object code و چی object code all in one shot کل کودا را از یک سر نه تو که یک خط مکمل کود میگیره چی میکنه translate میکنه با یا interpret میکنه translate میکنه با machine language. example of interpreted language خب در کدام زبانی که interpret میشه یا interpreter استفاده میشه و basic است. a compile language میتونیم C++ بگیم که اینجا کمپایلر استفاده میشه. خب این structure پروگرامینگ است. کدام پروگرامینگ که فعلا ما طریقیش پیش میبریم structure است. سیسا ما بالا از این نمیم اما what can be a procedural program do ایران میمانیم بالای خود سی میاییم که سی چی وقت چی شد به میان آمد. یا شما مو هیستریش که مطالعه کنین در اونجا میبینین که خود زبان ها یعنی اول کدام بود دوم سوم تفاوتشون چی بود چرا دیگه ایجاد شد بالای هیستریشون برین براتون بهتر میگه. پس ما از خاطر که وقت ضایع نشه ما بالای بعضیش میگم مثل C was developed by AT&T's Bell Laboratories. ایده در لابراتوار AT&T's Bell چی شد ایجاد شد توسط دینیس ریچی. دینیس ریچی شخصی بود که سی را ایجاد کرد. combines high level programming language with assembly language. این high level language یک جای ساخت با همراه assembly language تا سی را ایجاد کنه. پس هم مثالش که میبینه hash include studio.h main به شکل printf. در سی ما به خاطر که با اسکرین یک تکست یک چیز را به نمایش بگذاریم از printf استفاده میکنیم و در C++ از سی اوت که پس هم بالاش میگیم اینجا هست. C++ فرق C و C++ چی هست؟ C++ همون C هست اما پلاس از خاطر ازی که بعضی چیز داده اینجا چی شده جدید آمد ساده شد زبان نوشته است improved version of C. پس این ورژن پیشرفتی خود چی هست زبان C هست. C++ was designed to provide facilities for program organization together with C's efficiency and flexibility for system programming. این خودش چی شد دیزاین شد که بعض سهولت ها رو بر ما ایجاد کنه که پروگرام خود چی درست چی کنیم ارگانایز کنیم. پس فلکسیبل بود افیشنت بود به خاطر پروگرام نویسی از این خاطر ایجاد شد توسط چی بجرنی استراستروف کسی بود که می C++ چی کرد ایجاد کرد. خب بیشتر هم گفتم در اونجا ما پرنتف استفاده میکردیم و در اینجا سی اوت تفاوتش بسیار کم است. خب ببینین خود امیساین تکست گرامرش گفتیم به این شکل است. کدام چیزایی که شما باید تعقیب کنین هی است. General structure of C++ programming است. در هر پروگرام C++ که ما یک چیز نوشته میکنین یک پروگرام نوشته میکنین پس این چیزها را باید 100% داشته باشه. ببینین اولی چیزی که است hash include istream.h. این چی است hash include چی است istream.h چی است. ببینین ما hash include ای pre-processor directive میگیم. pre-processor directive این خط به این معنا که این خودش چی میکنه پروسس میکنه چی را دایرکتری را هیدر فایل ها را هیدر مکمل فایل ها در اینجا می باشه. کدام فایل ها آیستریم به فایل مشخص است. ببینید هیدر فایل فقط فعلا میخوایم بالاش یعنی در دیتیلش نرم. این هیدر فایل است. مین داریم مین فانکشن چی معنی خواه وقتی که کمپایلر گفتیم ترانسلیت میکنه میبینه کوده پس پروگرام از کجا پیدا میکنه پس اینی مین برش میگه که پروگرام ما از اینجا شروع میشه دیگه. کدام پروگرامی که ما نوشته کردیم شروعش از اینجا است از این خاطر مین میگه مین فانکشن باید همیشه باشه. چی است مین فانکشن باید باشه. بعد از او داخل مین فانکشن اینجا ما
کودای خود چی میکنیم جابجا میکنیم که هر لاین هر کود از رو به نام استیتمنت میگیم استیتمنت 1 استیتمنت 2 3 and استیتمنت n و داخل از این کدام کودایی که نوشته میشه مکمل ایره ما به نام این بلاک به نام چی یاد میکنیم body of the main function این بادی هست مثل که AC شما نوشته میکنین پس حتما بادی داره درست است یک AC که نوشته میکنین پس بادی از رو شما مشخص میسازین یا به شکل چی داره بادی داره انشالله که را فهمیده باشین خب آی استریم پسان میرم بالش وقتی کود کار میکنیم براتون درست واضح میشه خب what does this code means ببینید اش include istream.h این چی کار میکنه این معناش چی هست allows us to use function that have written to facilitate input and output این اجازه میده که فانکشن اینپوت و اوتپوت چی کنیم استفاده کنیم که پسان بالش بحث داریم processed by the preprocessor هش include اگر دیتان باشید preprocessor یا یعنی مینامیم خب ما ایره میمونم یعنی پسان براتون تشریح میکنم ساده شو مین فانکشن هم در اینجا ما داریم بیشتر گفتیم remember every C++ program is made of one or more function فانکشن های مختلف ما داریم اما اصلی فانکشن وقتی کمپایلر میبینه پروگرام تا میخوانه مین فانکشن برش میگه که ما از اینجا چی شدیم استارت شدیم شروع شدیم پروگرام ما از اینجا آغاز شده پس مکمل اورال مورال از این امی است خب ببینید اینجا general syntax یعنی فانکشن چی رقم cout ببینید از خاطر اینی cout براتون گفتم وقتی که ما cout نشته میکنیم پروگرام کمپایلر چی بفهمه که کدام فانکشن است پس ما اونجا هیدر فایل برش دادیم این داخل چی است هیدر فایل است این کی رید میکنه هیدر فایل پری پروسسور دایرکتیو او میخوانه که داخل از چی است فایل است خب cout یعنی به نمایش بگذار چی را یک مسیج cout is reserved word یا keyword به این معنی که این ورد قبل به خود کمپایلر چی شده معرفی شده که اینی کار انجام میده حاجت این است که من دوباره برش چی کنم بگویم که اینی فانکشن اینی چه باید انجام بده اتومات میفهمه که cout باید چی کار انجام بده از این خاطر reserved word میگیم reserved word از این خاطر میگیم که پیش از پیش با کمپایلر شده معرفی شده this header file which is to be included for cout istream.h این داخل چی است istream است cout سی نمامتم خب اینا my first program ببینید اینجا ما hash include istream.h و hash include conio.h while main فانکشن ما شروع شده cout است welcome to باختر یونیورسیتی ببینید در اینجا پروگرام از اینجا شروع شده پس ما میخوایم که اینی مسیج بالای اسکرین کامپیوترم چه و دیسپلی شود پس از کدام فانکشن استفاده میکنم باید اوتپوت برای ما بده چی را اینی مسیج از cout استفاده میکنم این cout چطور مشناسه این cout داخل istream است istream که مشناسه istream هیدر فایل میگیم اینجا پری پروسسور دایرکتیو میگیم هش اینکلود میگیم اینی که جان مشناسیشه درست است گیت ch به این معنی که برای ما چی کو سفر فریز کو ببینید این در بعضی طولا کار میکنه در بعضی طولا ما استفاده نمیکنیم درست است مثل خود حالا فعلا که ما استفاده میکنیم div c++ است اونجا ما get ch یوز نمیکنیم فانکشن این در turbo c++ چی میکنیم استفاده میکنیم خب میگذاریم what does this code mean ببینید اینجا براتون واضح گفتم cout welcome to باختر یونیورسیتی this line اینی خط tells the computer به کامپیوتر میگه to print که چی کو print بساز نمایش بده something یعنی هدفش اینی مسیجه to the screen به اسکرین چی کو به نمایش بگذار if you want to print something to the screen you use the cout function اگه میخوایی که بالای اسکرین یک چیز پرینت شوه
نوشته شوه، یک مسیج یک نوشته بیایه، پس از فانکشن چی استفاده میکنین؟ cout. Every line in C++ ends with semicolon. هر خط در C++ توسط سیمیکالن چی میشه؟ ختم میشه. پس در ختمش باید یک سیمیکالن چی کنین؟ اضافه کنین. یا statement terminator رو میگیم به این شکل. میایم بالای. خب کیورد یا از reserved word پیشتر گفتیم کدام ورد هستن؟ which are predefined to compiler که پیش از پیش چی شده؟ دیفاین شده، معرفی شده به کمپایلر هم پیشتر خواندیم. also known as keyword. و ایره keyword هم میگیم، reserved word هم میگیم. cannot be used this word as a variable name. ما نمیتونیم اینیا را با variable، نام variable چی کنیم؟ استفاده کنیم که پسان میخوانیم what do we mean by variable. each reserved word has its specific purpose. پس هدف یا کار مشخص داره. هر reserved word پیشتر cout گفتیم یک کار مشخص انجام میداد. چیره؟ یک مسیج دیسپلی میکرد به اسکرین. for example مثالش include us mean cout و غیره به می شکل. خب ببینین ما میایم بالای data type. data type چی هستن؟ generally two broad category of data type. اصلا بینی کتگوری می. خب data type ها. data type یعنی دیتا. ما چند نوع دیتا داریم؟ دو نوع. یکی numeric دیتا داریم، یکی non numeric دیتا داریم. numeric دیتا integer float که پسان میخوانیم what do you mean by integer. integer که است دیجیت یا عدد مکمل به این معنی که اشاریه دار نیست، یعنی 1.5 2.3 به این شکل، نه، عدد مکمل. در ریاضی خواندین 1 2 3 4 5 6 این تا 10. همین رقم چی است؟ عدد صحیح یا مکمل میگه. فلوت باز اشاریه دار 25.40 25.50 به این شکل یا چی است؟ نومریک است. پس نان نومریک دیتا داریم. نان نومریک دیتا خب میفهمین که عددی نباشه، حروفی باشه. پس این دو نوع دیتا هستن. وریبل چی هستن؟ variable is a memory location. پس موقعیت چی هست؟ memory است whose contents can be changed که میتونه محتویاتش چی شود؟ تبدیل شود. پس اگر ما میخوایم که مثال یک چیز در کامپیوتر در پروگرام استور شود، ذخیره شود، مثال 40 50 60 70، پس اینیا باید چی داشته باشه؟ یک مشخص لوکیشن یا موقعیت، یک آدرس داشته باشه داخل میموری. پس او را ما توسط وریبل چی میکنیم؟ مشخص میکنیم. It is used to store some data in C++ program. پس چیزی که من گفتم. خب integer data type. ببینین integer data type چی هست؟ A data type which contains only whole number. whole number یا نمبر مکمل پیشتر گفتم. whole numbers means numbers having no decimal point. پس هیچ وقت اشاریه نداره. for example 123 465 منفی 25 منفی 80 امی رقم پس اشاریه دار نیست اکسترا. when we declare an integer variable، وقتی که ما میخوایم declare بسازیم یک variable integer، compiler reserves 2 bytes. پس کمپایلر 2 بایت چی را میموری را چی میکنه؟ میگیره، یعنی سپیس میگیره. سیستم دیپندنس نظر به سیستم است. سیستم به چی ماند؟ دیپندنس. بعضی کامپیوتر هست در اونجا مثال 2 بایت نیست، میشه 3 بایت باشه، میشه 4 بایت باشه. این نظر به خود کامپیوترتان هست. MS DOS در خود پلتفرم یا ویندوز داس که ما میگیم اینتیجر occupies یعنی میگیره 2 بایت on 32 bit system. پس بیت ها را میفهمین 32 64 بیت سیستم یعنی چی. integer the 32 bit system ها integer occupies 4 bytes of memory. 4 بایت از میموری را چی میکنه؟ میگیره. int مثالش هم دیکلیر کردنش چی رقم هست؟ int بعد از int integer بعد از اون نام وریبل برشان میدین. for example int a
انت بی انت سی. ای به این معنی وقتی که من ایره چی کردم، پس داخل از ای یعنی رفت از میموری بر ما چی کرد. ساده شبرتان بگویم، ما در اینجا MSPNT خب اینی میموری ماست. وقتی که ما چند وریبل در اینجا ما دکلیر میکنم، ببینین int A درست است، int A در اینجا باز چی میکنم int B به شکل. پس این چند نظر به سیستمتان چند 2 بایت 4 بایت چی میکنه از پیشتان جای میگیره. در میموری آدرس چی شد مشخص شد بر از ای A شد، اینی چی شد B شد به شکل. خب ما تو باش رکتینگل بگیرم به شکل A و چی ای دیگه شام B به می شکل. اینی آدرس شد درست است، این آدرس چی است A و اینی چی شد B این آمد. خب من اینجا کلیک میکنم A. پس فعلا داخل از ای چیزام نیست. وقتی که من اکس را انتر میکنم از تاسو کیبورد 40 اول 40 در اینجا در این میموری اضافه میشه، 50 در بیچ میشه ثبت میشه. پس به این معنا که وریبل آدرس از چی است خود میموری است، میموری یا فزیتان. خب به این شکل دکلیر میشه. float data type float or numbers having decimal point مثل اینتیجر است یا نمرک است، اما چی است اشاریه دار است. 24.60 29.55 به می شکل پیش رفته دیگه به می سلسله. خب یام دکلیر کردنش فلوت مثل اینجا اینتیجر باز نامش فلوت B فلوت C به این شکل. خب 4 دیتا تایپ داریم که نن نومریک هستن. نن نومریک به این معنی که حرف عدد نه. ببینید 4 دیتا تایپ used to store input and output single character یک character یک حرف تونه که یک لغت باشه. یک حرف چی میکنه از پیشتان میگیره یا A یا B. اگر من میخوایم نوشته کنم احمد نه، احمد داخل از این ثبت نمیشه، تنها A از چی میشه ثبت میشه. پس سینگل کرکتر ای چی میکنه اکسپت میکنه. Character data type uses single quotation marks. single quotation mark با چی شوه استفاده شوه به خاطرش چی single quotation mark. اینجا ببینید character data type uses single quotation marks around a character. It differs from string constant which use double quotation marks. ببینید اینجا declare کردن از این 4 وریبل نام وریبل 4 C به این شکل. خب ببینید اگه میخواین داخلش اعداد هم اضافه کردن میتونید. مثل گفتیم سینگل کوتیشن 4 C مساوی است با A داخل سینگل کوتیشن گرفتیم، کاما اینی خود چی را امپرسنت هم داخل سینگل کوتیشن گرفتیم، سی هم داخل سینگل کوتیشن گرفتیم. پس یک کرکتر براتون چی میکنه از پیشتان اکسپت میکنه. It occupies only one byte in memory. فقط یک بایت میموری تان از پیشتان چی میکنه میگیره. Declaration or assignment statements. خب assignment statements و declaration. A declaration introduce a variable's name. بیشتر گفتم declare کردن یعنی معرفی ساختن وریبلان سیسته به خود پروگرامتان. declare کردن یعنی معرفی ساختن، درست است به این معنی است. خب ببینین یعنی چطور. من میرم حوال یک پروگرام باز میکنم.
ما از دیو سی پلاس، شما میتونید تربو سی پلاس پلاس کود لایت استفاده کنین. رنگ طولاست از خاطر یعنی نوشته کردن پروگرام سی یا سی پلاس پلاس. خب به این شکل آمد وقتی که اینستال کردین. بعد ما میریم چی میکنیم؟ باشی که باز شما یک دفعه را از ریکاردر استاپ میکنم چون لود است بالایش. خب ما میخوایم یک پروگرام نوشته کنم. ببینید بالای نیو میم اینجا سورس فایل. اینجا ما مثل که قبلا کار کردیم. خب باش که ما کمک سایز زیر کلان بسازم. ویندو ویو فکر نکنم از اینجا شود. تول بار استیتمنت شما کمک منتظر باشین تا که ما جای زیر پیدا کنم. خب ما در اینجا کود خود نشته میکنیم. هش include و هیچ سپیل یعنی میستیک سپیلز از پشتان نباشد. اینجا این چیزی که هست همون رقم باید نشته شود. iostream.h ببینین .h در اینجا من یوز میکنم. خب بعد از او using name space std بعد من میایم wide int wide میتونین که چی کنین یا او int یا wide main استفاده کنین. من همین فانکشن چی کردم استفاده میکنم. بعد انتر و اصلی بادی پروگرام ما در اینجا هست. ببینین اگر ما میخوایم فانکشن سی اوت رن کنم در اینجا hello world به شکل میتونین که یوز کنین. ببینین من چند ایرور در اینجا پیدا میکنه. خب ببینین که چه هست. من اول ایره چی میکنم کمپایل میکنم. اول میگه خب ایره ثبت بساز. خب ایره من کجا ثبت بسازم؟ در یک فولدر جور میکنم برش به نام first program my first program به شکل ایره انتر داخل از این my first project یا program PGRM چی شدی ثبت شد. ببینین کمپایل میشه. کمپایلر رو چی میکنه رید میکنه. ببینین که ایرور در کجا پیدا میشه. کمپایل اولی خود اینجا در هیدر فایل های ما ببینین .h در اینجا که هستم. اگر کمپایلر تان ورژن سابقه باشه پس چی میشه .h استفاده میشه. اگر کمپایلرتان یعنی تولتان امی دیو سی پلاس پلاس امی تولتان کمپایلر ادوانس یا مادرن کمپایلر یوز میکنه استفاده میکنه پس آجت .h نیست در اینجا. این رو من ریموف کردم. حالا ببینین که اشتباهی بعدی در کجا است. در اینجا است. ببینین چی میگه in function int main در اینجا میگه چی است یک اشتباه صورت گرفته accepted before token. ببینید در اینجا گفتیم هر فانکشنی که ما استفاده میکنیم هر استیتمنت ما با سیمیکالن چی میشه ختم میشه. پس این ما سیمیکالن یوز نکرده بودیم. حالا ما چی میکنم رن میکنم. ببینید حالا بدون کدام ایرور کمپایل شد. در اینجا ببینید compilation results error 0 warning 0 اما تو دیگه سام. من میرم چی میکنم رن میکنم. ببینید چند آپشن داره در اینجا. خواه دیباگ هستم ریبیلد است دوباره سر بیلدش میکنم. ببینید کمپایل اند رن. کمپایل کو اول بعد از اون پروگرام رن کو یا خالی رن کو کمپایل نکو. اگه شما ادیت کرده باشین ای رن میکنه اما ورژن فیلیش یعنی کنم ادیت کردین قبلیش باید چیش اول کمپایل شه و بعد رن شه. خب ما رن کمپایل اند رن میگم.
ببینین برای ما چی کار انجام میده. اینه این کانسول ما، این صفحه سیاه رو به نام کانسول یاد میکنیم ما. ببینید اینجا بالا به نام hello world چی شد برای ما؟ همون مسیج دیسپلی شد. این پروگرام ما اینقدر کار انجام داد. خب ببینین سی اوت گفتیم که یک تکست، یک مسیج برای ما سر اسکرین چی میکنن؟ نمایش میده. پس از این فانکشن ما استفاده کردیم تا hello world با چی کنیم؟ به نمایش بگذاریم. درست است؟ خب ببینین using namespace std که در سلاید ما نبود، این چی کار میکنه؟ namespace خب namespace این لاین چی میگه؟ خب این لاین به این معنی که مکمل امی آی استریم ما را، امی دیتای ما را، درست است، به شکل استاندارد چی کو ایرا رن بساز به شکل. خب خب بالا چی می آمدیم؟ using namespace std. ببینین این چی کار میکنم؟ این میگه که کدام نامایی که در اینجا دیفاین شده در استریم این باید به شکل استاندارد std means استاندارد چی شوه؟ انترپریت شوه، انترپریت یا کمپایل شوه. درست است؟ به این شکل. خب فکر کنم پروگرام ما جام شده. من حال درست شد. این به شکل استاندارد داخل از این سی اوت است، سی ان است. ببین اگه من این از بین ببرم آی استریم، پس این دیگه کار نمیکنه. چی؟ سی اوت ما. ببینین من این کمپایل میکنم، پس هیدر فایل ما موجود نیست. پس آی استریم با چی کنم؟ اضافه کنم تا چی شوه؟ کمپایل شوه که فعلا کمپایل شد. پس این کار ما انجام دادیم. خب بیام درس امروز، بعد دیگه به درس دیگه، تا درس دیگه. خداحافظ.